بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله عزیزم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. امینه از تاجیکستانم. اولا تشکر از برنامه‌تان و اون آقای افت القزوینی که میگن برادران اهل سنت برادران، اصلا ما با اونو اصلا برادر نیستیم. برای اینکه در برادران اهل سنت میگه شما برادران ما رو با تهمت وحشیت میبرین، دور میکشین، بار برادر نیستیم. ما بیزاریم از برادر آخوندی رافیزی بی تربیت. درست، کاملا درست. و تشکر از اینکه شما این کلیپ ها نمونه چشم ما رو روشن میکنیم. ما خیلی خوشحالیم از این کلیپ ها که شما ما بسیار از در میبرند به حق ما دعا کنید. زنده باشید خواهر گرامی. تشکر از تماس شما. الله متعال شما را حفظ و کنه. بعد اینکه اون کلیپ ما در بین درباره ابو حنیفه رحمت الله علیه خیلی ما غمگین شدیم. ما که حنفی مذهبیم، این آخونده اینقدر با ما دشمنی دارن، اینقدر با ما چی دارن، ما خیلی ناراحت شدیم. متاسفانه من نتونستم اون برنامه اون هفته اینا با شما حرف بزنم. خیلی کوشش کردم اما نتونستم که درباره این گپ کنم. و تشکر از برنامه خود ما. خیلی ممنون شدیم از برنامه خود. خیلی دوستتون دارم. به حق ما دعا کنید. سلامت باشید خواهر گرامی. الله متعال حفظتون کنه. تشکر از شما. تشکر از برنامه. تشکر از تماس شما. خدا نگهدار. خدا نگهدار شما خواهر گرامی.